غزل شماره 21 از غزلیات حضرت حافظ علیه الرحمه. دل و دینم شد و دلبر به ملامت برخاست. گفت با ما منشین که از تو سلامت برخاست. که شنیدی که در این بزم دمی خوش بنشست. که نه در آخر صحبت به ندامت برخاست. شمع اگر زان لب خندان به زبان لافی زد. پیش عشاق تو شبها به غرامت برخاست. در چمن باد بهاری ز کنار گل و سرو. به هواداری آن عارض و قامت برخاست. مست بگذشتی و از خلوتیان ملکوت. به تماشای تو آشوب قیامت برخاست. پیش رفتار تو پا بر نگرفت از خجلت. سرو سرکش که به ناز از قد و قامت برخاست. حافظ این خرقه بینداز مگر جان ببری. کاتش از خرقه سالوس و کرامت برخاست.